یک کارمند مقامات انتظامی روز 6 مرد بر رادیو آزادی گفت سهراب اسامدینوف 27 ساله و نصیبه اسامدینوف 30 ساله ساکنان ناحیه رودکی در سوریه عملیات انتحاری انجام دادند. به قول مصاحب ما این خواهر و برادر ماه دکبر سال 2014 با مادرشان منظوره دولتووا و پسر 4 ساله نصیبه به سوریه رفتند. تصدیق خبری بمبگذاری مرگ طلبانه انجام دادن این خواهر و برادر تاجیک از دیگر منابع ناممکن است. مقامات میگویند اطلاع آنها بر اساس عکس و چند ویدیو و شاهدی افراد برگشته از سوریه است. سال گذشته پایگاه‌های خبری مربوط به گروه دولت اسلامی ویدیو را نشان دادند که در آن نفری که مقامات از او سهراب اسامدینوف نام میبرند با قصد ترکاندن خود در نزد قرارگاه کردهای سوریه سوار ماشین ظاهرا پر از مواد منفجره می شود. اما ترکش این ماشین در نوار دیده نمی شود، هرچند گروه دولت اسلامی این گونه عملها را با هدفهای ترغیباتی در وبسایت‌ها و شبکه‌های اجتماعی نمایش می‌دهند. عکس نصیبه اسامدینوف و خواهر سهراب اسامدینوف و اطلاع درباره یک سال باز است که در وبسایت اینترپل پلیس بین المللی گذاشته شده است و در آن آمده است که مقامات تاجیکستان نصیبه اسامدینوف را با اتهام زرخریدی جستجو دارند. نظیربک تورسونوف یکی از خویشاوندان این خانواده روز 6 مرد به رادیو آزادی گفت آنها آخر سال 2014 از تاجیکستان ناپدید شدند و تا حال کسی نمیداند که با کدام راهی آنها تا سوریه رسیدند. همصحبت ما از مقامات انتظامی گفت بر اساس اطلاعات دریافتی 39 شهروند تاجیکستان یا همچون مرگ طلب استفاده شدند ولی دلیل ثابتی در این باره وجود ندارد. با گفته او از همین سبب پرونده های آنهایی را که خبر خودکشیشان رسیده است قطع نمی‌کنند زیرا ممکن است این خبرها بافته باشند. فریدون حادی‌زاده کارشناس مسائل مذهبی در تاجیکستان 6 مرد به رادیو آزادی گفت اکثرا تاجیکان برای حمله های انتحاری استفاده می‌شوند که تجربه جنگی ندارند. بچه‌های تاجیک در جنگ مهارتی بلند نداشته باشند در این صورت اونها همچون پوشش می‌اثر استفاده میبرند. پس میشه اگر اینا پوشش نمی‌اثر شود. این بچه‌ها آماده هستند. مقامات تاجیکستان میگویند بیشتر از 1000 شهروند کشور به سوریه و عراق رفته و به صف گروه‌های تندرو تروریستی به مثل داعش پیوستند. با گفته مقامات تاکنون درباره مرگ تقریبا 400 نفر آنها خبر و گزارش نشر شده است.